استفاده از بر مردم یک سهولت ایجاد کردن که اصلاحی که هیچ قابل استفاده نبود استفاده مثبت صورت بود. خوی ترسی خدای غم از این میهن بدر کن، شب تاریک این ملت را سحر کن. دو جای دیگه اونجا است که 8 دکانی 16 دکانی تقریبا 48 دکان میشه. به حکومت خوبتر است که زمینه را به مردم کار به مردم فراهم میسازه، اینمی میشه که افغانستان رو به انشاءالله برشت میشه و آرامی میشه. این یک دو سال که مراد آمده وقتی تخریب شد، حالا میخواه پا دکان جور کنه، خواه یک جای داشته باشه، در پاک داشته باشه، جای واضح باشه، خوش از این اقدام میشه، کاری نگه است. به زیرزمینی ها رو دوباره در قسمت بالایش تخریب کردن و در بالای دکاکین دیزاین کرده بخش تر و تطبیق شاروالی که فعلا کار جریان داره و به شکل اساسی جور میشه. سلام خدمت تمامی شما هموطنان عزیز، امید دارم که جور صحتمند و سرحال باشین و دور سختی های زندگی باشین. دوستان از سمایست همی هستیم، آمدیم به چارایی پروژه جدید قسمی که شما مشاهده میکن در بگرانون بسیار دکانهای مقبول زیبا امروز آماده میشه به اوید از هموطنان بکنه. روی سرک بودن کار میکردن، کراچی داشتن، اونا را البته شاروالی کابل از روی سرک بردن، در سرای بردنشان، ولی اونا بسیار ناراحت بودن، میگفتن که جای ما درست نیست، هموطنی ما نمیتونن بیار از پیش ما به دستور خریداری کنن، ما نمیتونیم که امو خرچ روزانه خود از کار خود پیدا کنیم. ولی چقدر خوب است، چقدر خوش میشیم میبینیم دکان امروز برای هموطنی ما ساخته شده و همچنان با ساختن از دکان ها نظم دیسپلین گرفته شهر. ما میخوایم برو بشه هموطنی ما که میچه مصروف و مشغول کار هستن امروش صحبت هایی داشته باشم، پرسان کنم که این دکان در حدود چند متر طول داره و در حدود چند متر عرض داره و پرسان کنم چند دکان زیر نظر گرفته شده تا در این ساحه ساخته شده. و قسم که شما مشاهده میکنید اگر کامرمین ما تصویر داشته باشه، او طرف از سرک همچنان دکان هایی ساخته میشه که فعلا این ساحه یک ذره کارش پیشرفت کرده، اما او ساحه زیادتر کارشان مانده متوقف است. انشاءالله بخیر تا چند روز بعدی کارشان تکمیل خواهد شد. ما میره پیش هموطن همی کمیچه مصروف کار هستن، همراشون صحبت های می داشته باشم. اگر شما همچنان دوست دارین که بیننده این برنامه باشین، پس تا آخرین لحظات مرا هم را باشین. و خوشبختان امروز انجینیر پیدا کردم، همیچه استاده هستن، نگفتن همانه که انجینیر صاحب همچنان میرن به ساعت مختلف که قسمی که گفتن چندین جای است که دکان ساخته میشه، در هر کدامش میره نظاره میکنه تا کار کارمندای خود و به خوبی و خوشی پیش بره. سلام علیکم انجینیر صاحب. علیکم سلام، خدمت شما و خدمت بینندگان شما. تشکر، سلامت زنده باشی. میشه درباره از این دکانا که برو ساختین بر ما معلومات بدین؟ این دکانا از طریق شاروالی امارات اسلامی افغانستان ساخته میشه و قرارداد صورت گرفته با شرکت خصوصی که فعلا کار از شما میبینین جریان داره. در حدود 16 دکان در قسمت ساخته میشه که برامطالای ما دکان هاست بخاطر سهولت کاروبار شد. بسیار خوب. این که ما دیدم از چاری پیست فامیلی الا پروژه چاری پروژه جدید چند جای دکان ها جدا جدا ساخته میشه، اما تو در نقشه هستن؟ بالا این قبلا زیرزمینی ها بود که زیرزمینی های قابل استفاده نبود. دمی چار چارایی، سه چار چارایی، یک چارایی دیگه هم از پیشتانگ احمدی ها رسه بود تقریبا نوم دمی بخش دمی پروسی کاری جریان در قسمت هم جریان داره. و زیرزمینی ها رو دوباره در قسمت بالایش تخریب کردن و در بالای دکاکین دیزاین کرده بخش تر و تطبیق شاروالی که فعلا کار جریان داره و به شکل اساسی جور میشه. دقیقاً در این ساحه چند تا از دکان ساخته میشه؟ دقیقاً در چاره دیم چاره 16 دکان جور میشه. ماشاءالله. والا در چاره 16 دکان. گفتن از این معلومات دارین که اینا که جور شون دیگه حتما برای هموطنان ما دیگه داوطلبی میشه و یا طریق اداره شاروالی باز بکره داده میشه به خاطر عایدات شاروالی آمد و در ضمن از بر مردم یک سهولت ایجاد کردن که اصلاحی که هیچ قابل استفاده نبود استفاده مثبت صورت بگیره. به نظر شما ساخت و ساز در افغانستان چقدر نظم دیسپلین میاره؟ ساخت و ساز یکی از برنامه های عمران آبادی در کشور است. در هر کشوری که ساخت و ساز صورت میگیره مردم تجمع پیدا میکنه و کاروبار مردم، بزنس مردم، تجارت هایی که مردم خرد و ریزه میکنه بر از بسیار منفعت خاص داره، میتونن که از کاروبار خود به شکل مثبت در قسمت روز و روزگار خود با پیش ببرن. تشکر از اینکه امروز صحبت کردید. تشکر. سلام، زنده باشید. قربانتان. برای دوستان شما بینده برنامه ما هستین از چاره پروژه جدید و قسمی که شما مشاهده میگین در این صاحب دکان ها ساخته میشه که البته نگفته نمونه که دکان ها نسبتا خوب است برای هموطن های ما، راحتی و سهولت را به بار میایه و چقدر نظم دیسپلین میگیره با چنین پروژه های با چنین بسازی های. انشالله به امید عزیز که در افغانستان بیشتر
بیشتر تر کار صورت بگیره، زمین کار بر هموطنان مساعد میشه. در حال فعلا نگه در افغانستان یگانه مشکل که است همون نبودن کار است، که انشاءالله بخیر همین زمین کار بر هموطنان مساعد شد که دیگه هیچ کدام مشکل در افغانستان وجود نداشته باشه. شما بیننده برنامه می باشین، برنامه ما ادامه داره. من مولا عبدالرحمن هستم، یک از وطنداری قربان، فعلا در کاری زمیر زندگی میکنیم. دیگه فعلا اینمی دوکانا را اجاره گرفتیم و زمین دورای ما اینمی جا کار کده رئیسیم که دینمی ها یک موضوع موضوع ایدیمی دیگه اینم باز باز مردم های وطندار را که میبینی همشهریان ما شما صرف از این بیکاری خیلی خیلی نفرت دارند. دیگه باز هم خدا انجل جلاله میگه لا تقنط من رحمت الله، ان الله یغفر الذنوب جمیعا انه هو الغفور الرحیم. از رحمت خدا باید ما شما ناامید نباشیم و ناامید نشیم. باز هم خدا انجل جلاله رز رسان همگی است، دیگه خدا مهربان است. شما مسئولیت کدام بخش دادین؟ دیگه کدام کار انجام میدید؟ نمی بخشتکاری های نمی مسئولیت سیبر ما داریم. بسیار. چقدر دیر میشه که شما مصروف کار استین دیگه؟ تقریبا یکان 18 روز میشه که میگه کار کده رئیس ما. در گذشته مصروف چی کار بودیم؟ در گذشته دیگه ما در دوروبر خانه بودیم، ما فعلا خود ما وظیفه مولایی است. یکان مسجد امامت میکنیم و مولایی میکنیم، اینمی شاگردار است، یکان سبق و تاو بالا دیگه توکل به خدا. کار نیک شما انجام میدین خواهر صاحب، دیگه ای که خوب است که شما رو مصروف کار هستین، این هم خرما میشه و هم ثواب هم به وطن خدمت میشه، هم یک لقمنان حلال پیدا میگیریم. خوی تو را چی خدای غم از این میهن بدر کن، شب تاریک این ملت را سحر کن. دیگه گفتنی ما در اینجا به خاتمه میرسانیم. السلام علیکم و رحمت الله. سلام، زنده باشید. بله دوستان، از چقدر خوش میشیم که هموطنای ما را میبینیم مصروف و کار هستن، و قسمت خود شانا میگر که بعض از هموطنای ما البته از زیادتر مشکلات شان از همی بیکاری هست، که حالا دیگه فعلا بیکار هستن، کار ندارن، بس تشویش میکنن یک ذره. بیاین تشویش نکنین دیگه، اینه بخی به خود بخی برتون، زمین کار مساعد میشه، تمام مشکلات که داریم روز به روز دیده میریم که حل میشه. انشالله با امید پیروزی و سربلندی افغانستان شما بینیده برنامه ما باشه. بله دوستان، از در ادامه برنامه است و کنار یکی از هموطنای ما استاد هستم که میجه مصروف کار بودن، از خودشان پرسان میکنم مسئولیت کدام بخش دارن. سلام علیکم بیادر. علیکم السلام، ابراهیم هستم. آها بسیار خوب. نینمی خشتکاری و پلاستر و نینمی پار کار میکنم. از چی وقت کارتان شروع کردین؟ کارتان از چی وقت البته آغاز شده؟ کار خودم یا ای امی؟ نه امی کار دکانا. این دکانا دیگه خیلی وقت میشه، اگه کنیم ما دو ماه هم درکی شده. خب بسیار خوب. تا چی وقت دامه خواهد داشت؟ دیگه یک ماه یا یکونی ماه دیگه خلاص میشه کار. این کار شما اجاره ای گرفتین یا مربوط شاروالی کابل میشین خودتا؟ دیگه مربوط نمی شرکت و انجینر هست که اونه میفهمن. در حدود چند دانه دکان اینجا ساخته میشه؟ دیگه 8 تا 20 هست دیگه. دو جاینه دیگه اونجا هست که 8 دکانی 16 دکانی تقریبا 48 دکان میشه کلش. نام خدا ماشاءالله. پس برام بگوین که این دکان در حدود چند متر طول و چند متر عرض داره؟ این 3 در 3 میه. 3 در 3. 3 در 3. بسیار خوب است. کارش چقدر مونده که بخواد تکمیل شه؟ چند کار یکونیم ما بعد بخیر کلش تکمیل میشه. بخیر تکمیل میشه. چند نفر از هموطنای ما مصروف کار هستن؟ تقریبا در حدود قالب کار سمتا تا بالا کلش 20 25 یا 30 نفر. به نظر شما با چقدر زمینه کار بر هموطنان مساعد ساخته چون این پروژه ها؟ زیاد شده، زیاد مردم مصروف کاری نمی غریب است. بسیار خوب، تشکر از اینکه امروز صحبت کردی. سلام، زنده باشی، موفق سر بلند باشی. بخیر باشی، قربانتر. بله دوستان، قسم شما مشاهده میکنین در این ساحت بعض از دکان های ساخته میشه به اوید از هموطن ما دست فروش بودن و کراچی وان بودن در این سرک کار میکردن، ولی امروز خوشبختانه دکان ها جور میشه. خوش میشه میبینیم کوچه و پس کوچه شهر کابل چارایی ها و همچنان حالا دیگه بعض از دکاکین برای هموطن ما آماده میشه و شهر ما نظم دیسپلین میگیره. شما بیننده برنامه ما باشین، برنامه ما ادامه داره. و قسم شما مشاهده کردین و برای شما برنامه داشتم، اول قسمت البته دکان ها ساخته میشه، این قسمت هم چوبای زمستان و همچنین سنگ زغال است. خواستم بیایم باز اینا پرسان کنم آیا اینا رو جواب ندادن از جا، نگفتن جای دیگه برین یا برشان کدام جای مخصوص آماده ساختن و یا خیر به خاطر اینکه اینا هم در خود چارایی هستن. از خودشان پرسان میگن امروزشان صحبت های می داشته باشم. سلام علیکم بیاد. بخیر جان، جور خیرتی هست ان شاء الله. تشکر، سلامت زنده باشید. در نخست میشه خود معرفی کنی هموطنای ما بشناسید. اسم احمد مرید است، از ولایت پروان ولسوالی بگرام. احمد مرید جان، درست؟ موری جان، شما رو جواب ندادن، نگفتن جای دیگه برین؟ نه، ما تقریبا اینجا جای دولتی به ما اسکیت شده، ما از جا سند داریم از دولت، ما به دولت مالیه میتیم، دیگه
دیگه از پیش ما کرام میگیره دیگه چرا ما را بگیره؟ این نه اینیش خوب است خیلی شما قانونی کار میکنید؟ ما بله ما جای ما اسکی شدگی است از طریق دولت ما به دولت سهم میتیم فکر کنم ما دولت کرام آوره میتیم بسیار خوب نسبت به گذشته این چورایی چقدر نظم گرفته به خاطر که بعضی از هموطنای ما بودن کمو کراچی امو کراچی دسته خود دست فروشا بودن روی سرک میماندن چقدر تغییرات آمده در این سحه؟ خداوند تعالی در این منطقه کار ایگپا را بیاره به خاطر که امی کراچی ها که وقتی که از روی سرک جمع شوه به ایجه برشان دکان داده شوه ازدهام ترافیکی دورتر میشه مردم به جنجال نمی باشه سرک ها واز می باشه مردم میتونن از صحیح درست سوی استفاده صحیح بکنن بله خوب گپ از در حدود این میجه 8 دانه دکان اوسی جور شده 8 دانه دکان که میشه در جمله 16 دانه 16 دانه دکان جور میشه در حدود فکر که در یک فکر که در 100 متری جای میتونن 16 نفر ما از 16 خانواده صاحب یک لقمنان شوه بسیار به مردم زمینی کار به مردم مساعد میشه بسیار خوب است که مردم آرام باشه آرام میشه انشاءالله چند فیصد تغییر کرده افغانستان نسبت به گذشته؟ نسبت به گذشته دیگه در او حکومت که بود مردم در کوشش به جیب خود داشت دیگه اینمه یعنی به مردم به این حکومت خوبتر است که زمینه را به مردم کار به مردم فراهم میسازه اینمی میشه که افغانستان رو بد انشاءالله برشت میشه و آرامی میشه توکل به خدا اگر شما هموطنای ما شما جوانای افغان در افغانستان ببانین خدمت بر افغانستان داشته باشین انشاءالله با افغانستان پیشرفت میکنن رو به پیشرفت است هیچ هموطن ما رو مجبور نمیشه برن به طرف کشورهای خارج بیاین از قیمت چوب بر ما بگوین حالا دیگه یک ذره اینا بعض از هموطنان می وقت سال میان چوب میخرن به خاطر زمستان خدا نه چند از قیمتای چوب چند قیمتای چوب امسال که است در حدود یک کمک بالاتر است نسبت به سالهای پیش به خاطر که امسال امی حکومت تا جایی که ما خبر داریم امی جنگلات افغانستان بند ساخته میگه باید قطع نشه به این خاطر که چوب یکمه که کمی آفت است چوب نمی آیا چوب فامیدی به این خاطر چوب کم است چوب قیمت است اینه دیگه آل سر از حال چوب قیمت باشه اگر زمستان شد سر از زمستان شد باز چی خواد شد والا دیگه او دیگه توکل ما بالای پاک خدا کنه که فامیدی را ریلا بتا چوب بیای ارزان شو مردم خریده بتونه با چطور کاروبار چطور است میشه یگان ذره کاروبار دیگه در حال خاصی از ذره گرمی است و قدر مردم توجه صحیح نمی کنه میگه برو با میگیریم دیگه هر وقتی که از هوا سرد شوه با مردم چوبش می هم میبره خودتان خوب مصروف می باشید خوب در آخر اگر کدام پیام یا کدام شعر داشته باشید کدام پیام داشته باشید کدام توفیه داشته باشید کمری ما در خدمت زنده باشی به خیر باشی به خاطر که ما چون آمادگی نداشتم دیگه ما دکاندار هستیم فکر شما در دکانداری اگر ما میفهمیدم که شما میایی با خود یک آمادگی میگرفتم شعر میگفتی هر چی میگفتی برتون میگفتم دیگه حالا ما کدام آمادگی خاصی ندارم خب میام کمره ما صحبت کردیم می خودش کلان گپ است تشکر سلام زنده باشی می که امر ما صحبت کردی و همچنان موفق باشی زنده باشی تشکر همچنان از شما بخیر باشی خانتون بله دوستان از آمدم خواستم پرسان کنم از این هموطن ما که البته یه چوب فروشی داشتن گفتم که به خاطر در وسط چارایی اینا چوب فروشی دارن گفتم که آیا شما چیز نگفتن گفتن که ما از طریق دولت هستیم و ایجا کار میکنیم کار ما قانونی است از او خاطر هیچ کدام مشکل برشان ایجاد نشده خوب است که نظم شهر ما یک ذره برقرار شده و همچنان خوش میشیم میبینیم زمینه کارم بر هموطن ما مساعد میشه فقط یگانه مشکلی که در افغانستان فعلا مانده مو نبودن کار است که انشاءالله به خیوام همه فابریکه ها و شرکت ها فعالیت کنه و آغاز شه و انشاءالله به خیر کار بر هموطن ما مساعد میشه و هیچ کس مجبور نمیشن برن به طرف کشورهای خارج شما بیننده برنامه ما باشین شما که هموطن ما کمی نشسته بودن باشند این محل فکر کنم هستن امروز صحبت های می داشته باشیم خواستم ببینیم رضایت شنو پرسان کنم چقدر خوش هستن امروز در افغانستان نظم دیسپلین اومده و همچنان دکانای ساخته میشه سلام علیکم بیاد سلام علیکم بخیر هستید تشکر سلامت زنده باشی شما باشنده این محل هستید بله بهادر محمدی هستم یک از باشنده شهر کابل سایه خیرخانه بسیار خوب میشه بر ما بگویم که چقدر خوب شده که امروز دکانا ساخته شده افغانستان نظم دیسپلین بگیره ولی از کار خود ما اقدام هستیم خوش هستیم مگر پیش از جمهوری اینجا پل بود پل زیرزمینی بود این پس هم یعنی یک دو سال که مراد آمده وقتی تخریب شد حالا میخواه پا دکان جور کنه خود یک جای داشته باشه از پاک داشته باشه جای واضح باشه خوش هستیم اقدامشان کار نیگ است از زیرزمینی گفتین چرا مردم از زیرزمینی حال استفاده نمی کنن؟ ولی اینجا گشت و گذار شهر عمومی مردم نیست که گشت و گذار زیاد که یک سرگی هست که سرگی گشت و گذار ازدهای مردم زیاد وجود نداره اینجا زیرزمینی استفاده کنن
این برای عبور مردم است و بسیار مسافه هم دازیر از یا مقدر کافی نیست که مردم استفاده زیاد کنند. بسیار خوب. چقدر به نظر شما امی بازسازی های امی پروژه هایی که امروز در افغانستان گرفته میشه برای هموطنان ما زمینه کار مساعد میسازه؟ والا ما خوش از اقدام مراد که امی تو پروژه خود کم از پروژه کنم دکان چیز نیست که یک 50 40 نفر در این کار اگر سهم داشته باشه یک پروژه آباد کنه یک شهرک آباد کنه خلند آمریکا آباد کنه 10000 نفر 20000 نفر در او کار کنه که اقتصاد مردم روزگار مردم بالا بره. ما خوش از این نظر کنیم. تشکر از این کمرای مسئول باشه. خیلی تشکر. بله دوستان عزیزم دکان هایی هست که دستای خیرخانه چاره پروژه جدید ساخته میشن و نگفتن من که یک دقیق قسمت البته دکان ها ساخته میشه در چندین قسمت ها دکان های مختلف ساخته میشه. ما خواستم آمدم بیایم از این کار خیر نیک شاروالای کابل بر شما برنامه داشته باشم. خدا کنه مورد دید علاقه شما قرار گرفته باشه. لایک سابسکرایب نظریات نیک یاد شما نره. همیشه نظریات نیک شما رو به خانش میگیره و همچنان تا برنامه بعدی که ما سمای صمیمی در خدمت شما قرار میگیریم شما رو به خدا یکتا میسپارم. الله نگهدار شما.